شما رهبران نوآور و مدیرانی که در حال هدایت تیم‌های خودتون توی این چشمانداز جدید کار هستید. کار از راه دور یا مدیریت تیم‌های توزیع شده دیگه صرفاً یک واکنش به شرایط اضطراری نیست، بلکه یه مدل عملیاتی استاندارد و یه مزیت رقابتی برای جذب استعدادهای برتر تبدیل شده که البته میشه گفت مرتبط میتونه باشه با مدیریت استعداد. اما مدیریت تیم از راه دور چالش‌های منحصر به فرد خودشو داره. اینکه چطور ما مطمئن بشیم تیم‌ها به اندازه کافی با هم ارتباط دارن، چطور میتونیم بهره‌وری رو اندازه بگیری بکنیم و همه اینا رو در کنار هم بخوایم قرار بدیم، در حالی که ما واقعا نمیتونیم بهره‌وری رو بیام اندازه بگیریم، در حالی که نمیتونیم حضور فیزیکی رو هم ببینیم. و مهمتر از همه چطور میتونیم حس تعلق و فرهنگ سازمانی رو توی یک دفتر کار مجازی بیایم حفظ بکنیم. حقیقت اینه که مدل رهبری سنتی ما که متکی بود به حضور فیزیکی و مدیریت میکرو هم بود، توی فضای ریموت تقریبا شکست میخوره. موفقیت توی این فضا مستلزم تغییرات متغیر بودن و تغییر ذهنیت رهبری به سمت اعتماد، شفافیت و خروجی محوریه که ما توی این ویدیو که امروز دارید میشنوید 7 تا استراتژی و ابزار عملی رو با هم دیگه بررسی میکنیم تا بهره‌وری، فرهنگ و ارتباطات رو توی تیم‌های توزیع شده خودتون در بالاترین سطح بتونید نگهداری بکنید و همه اینا رو با هم دیگه امروز بررسی خواهیم کرد. همراه من باشید با کانال محمود بیز در یوتیوب تا انتهای این ویدیو. چالش‌های سه‌گانه رهبری از راه دور که من بیشتر سعی می‌کنم تمرکزم روی مشکلات ناخودآگاه باشه. می‌خوام بهتون بگم رهبری تیم‌های توزیع شده با 3 تا چالش بزرگ مواجهه که اغلب میشه گفت اینا نادیده گرفته میشن. اولین چالشش بحران ارتباطات ناهمزمانه. ببینید در دفتر بیشتر ارتباطات ما همزمانه، یعنی بلافاصله پاسخ میدیم. توی کار از راه دور نیاز به ارتباط ناهمزمان بیشتره، مثلا ایمیل باشه، مستندات باشه. اگه قوانین ارتباطات شفاف نباشه تیم ما دچار تأخیر توی تصمیم گیری و سوء تفاهم میشه. چالش دوم فقدان عدالت مکانیه. در مدل های هیبریدی اغلب کارکنان حاضر توی دفتر مورد توجه بیشتر قرار میگیرن و توی جلسات ناخودآگاه صداشون بلندتره. این نابرابری منجر به حس نارضایتی و از دست دادن فرصت برای کارمندایی میشه که کاملا از راه دور دارن کار میکنن. شاید به چشم نیاد اما واقعا این بحث مهمیه. چالش سوم بحث فرسودگی شغلی و مرزهای کاریه. کار از راه دور میتونه مرزهای بین زندگی شخصی و کاری رو کلا از بین ببره و محوشون بکنه. اگر رهبری ساعتهای کار غیر منطقی رو تشویق بکنه، فرسودگی شغلی و خروج نخبه ها یقینا افزایش پیدا میکنه. برسیم به اون 7 استراتژی عملی برای مدیریت تیم‌های توزیع شدم. راهکارهای عملی که من بهتون میدم بیشتر برای حفظ بهره‌وری و فرهنگ سازیه. اولین استراتژی تثبیت اصل خروجی روی حضوره. مدیریت باید کاملا از ذهنیت ساعت کار کردن به تحقق نتیجه برسه. یعنی اگر این اتفاق افتاد ساعت کار کردن رو گذاشتی کنار، گفتی نتیجه چی شد، به این مسئله تغییر کرد، اینجا سیستم های مدیریت عملکرد میتونه مبتنی بر OKR باشه که قبلا من در موردشون صحبت کردم. این خیلی حیاتیه. اندازه‌گیری باید بر اساس خروجی‌های مشخص، ددلاین ها و کیفیت کار باشه، نه حضور آنلاین. زمانی که این اتفاق بیفته و همون تحقق نتایج شما بخوای ببینی، میتونی بدونی که اولین استراتژی شما که همون تثبیت اصل هست به نتیجه رسیده. بحث دوم بحث سرمایه‌گذاری در مستندسازی عالیه. توی تیم‌های توزیع شده اطلاعات باید قابل جستجو باشن. همه تصمیمات، فرآیندها و استراتژی‌ها باید توی یک منبع واحد مستندسازی بشن. این کار نیاز به جلسات غیر ضروری رو کم می‌کنه و امکان کار ناهمزمان رو هم فراهم می‌کنه.
بحث بعدی بحث قانون اولین نفر از راه دور توی جلساته. اگه حتی یک نفر از اعضای تیم از راه دور توی جلسه قرار شرکت بکنه، همه باید از لپتاپ‌های خودشون به جلسه متصل بشن تا این کار هم عدالت مکانی رو تضمین بکنه و هم از گوشه‌های کنار گذشته شده هم بیاد چه کار بکنه؟ جلوگیری بکنه. بحث بعدی بحث زمانهای منظم ارتباطات اجتماعی. بحران کار از راه دور از دست دادن گفتگوهای کنار رو آبسرد کنه. این تعاملات اجتماعی کسب فرهنگ و حس تعلق. جلسات غیرکاری و ساختار یافته، مثلا قهوه خوری های مجازی که 5 دقیقه‌ای رو بیاد برنامه‌ریزی بکنید تا اعضای تیمتون بتونن به طور غیر رسمی با هم دیگه ارتباط برقرار بکنن. این همه نشستن، همه تصویر هم دیگه رو دارن میبینن، همه شروع کردن به قهوه خوردن و چای خوردن دور هم دیگه، حتی به صورت مجازی. تعریف ساعت‌های هسته‌ای برای همزمانی، برای تسهیل همکاری و جلوگیری از فرسودگی شغلی. یه بازه زمانی محدود، مثلا 3 ساعت در روز رو به عنوان ساعات هسته‌ای تعریف بکنید که انتظار میره همه آنلاین باشن. خارج از این ساعت تیم میتونه به صورت انعطاف پذیر و ناهمزمان هم بیاد کار خودش رو انجام بده. بحث بعدی بحث آموزش رهبری برای مدیریت با اعتماده. مدیرای میانی باید آموزش ببینن که چطور به جای کنترل مربیگری بکنن. توانایی واگذاری کار و اعتماد کامل به تیم برای انجام اون بدون اینکه قرار باشه همیشه نظارت دائمی داشته باشن، سنگ بنای موفقیت تو محیطایی که ریموتن. و در نهایت آخری ابزار مناسب برای انتقال احساسات. از اونجایی که ارتباطات نوشتاری میتونه لحن رو منتقل نکنه، از ابزارهای بصری یا حتی همون مثلا ویدیو، مثلا ضبط‌های کوتاه ویدیویی به جای اینکه قرار باشه یه ایمیل طولانی بزنید بده استفاده بکنید تا هم شفافیت و هم لحن همدلانه حداقل توی تیم شما حفظ بشه. رهبری تیم‌های توزیع شده یک مهارت کلیدی توی قرن 21. موفقیت توی این فضا مستلزم تغییر فرهنگی از دیدن کار کردن به اعتماد کردن برای نتیجه است. با تعریف شفاف اهداف، سرمایه گذاری توی مستندسازی و فعالسازی ارتباطات اجتماعی میتونید تیمی با بهره‌وری بالا و فرهنگی قوی بسازید، حتی اگه این بچهای تیم شما کیلومتر از همدیگه فاصله داشته باشن. ازتون خواهش میکنم همین امروز فرآیند جلسات تیمی خودتون رو بررسی بکنید. اگه تو مدل هیبریدی کار میکنید، تعهد بدید که از امروز قانون اولین نفر از راه دور بیاد اجرا بکنید تا عدالت مکانی رو توی سازمان خودتون نهادینه کرده باشید. ممنونم که این زمان رو صرف تقویت مهارت‌های رهبری خودتون توی این مدل جدید کار کردید. خوشحال شدم از اینکه امروز هم فرصتی شد تا در کانال محمودی در یوتیوب بتونم در خدمت شما باشم تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.